این مجموعه ستارگان خیلی زیاد اینجوری به شکل حیوانات. بله این که حالا بعید نیست در زمان سال، من نمیگم که حتما معنای حدیث اینه که زمین بر پشت ماهیه، قطعا این که منظور این باشه که یک حیوان بزرگ، یک ماهی بزرگ زمین پشت آن قرار گرفته نیست. اما ببینید در فضای خارج از زمین ستارگان میلیاردها ستاره هست، میلیاردها کهکشان، مجموعه های خیلی زیاد موجوده. علم نجوم سابق هم، علم نجوم و علم هیئت اینها ستارگان را خیلی به اون شکلی که ظاهر میشد به اون شکل اسم گذاری میکردن. مثلا عرض کردم ما ستاره ماه ثور، برج ثور که میگن گاونر، ثور یعنی گاونر، برج فروردین. بعد از فروردین چیه؟ اردیبهشت میگن ایرانی ها، من نمیدونم. خب چیه ثور؟